يلا منزل خانم سپور من اینجا نیست. از چنانتری باید تشت بردم. سلام خانم. خواستی؟ سلام هستی؟ از چنانتری تشت بردیم به دنبال خدیجه سپور میریم. فهم. چی شده؟ تو چی؟ شوهر شد خانم. سلام. در کجا چی میشه؟ ما گذاشتم خدیجه سپور اینجاست. چی تو نخواهی بیایی؟ آقای امپراتور اومده داخل دادگاه. آقای امپراتور غلط چه؟ گفت تو چی نخواهی شد؟ آره باشه خدیجه رو داخل اتاق زندانی کرد. خدیجه کجاست؟ بخاطر زندان چه میراش به حاضر بود. یعنی چی زندانی کرد؟ الان میراش کجاست؟ قراره. الان خانم کجاست شد؟ امپراتور غلط چه؟ تو چی آره باشه. نخواهی؟ راحت دیگه. بلند کن. راحت. من دوست ندارم کافی بجوری. راحت. سیتی بلند خانم راحت. خدیجه عروس منه زیرا کرمه. الان کجاست خدیجه؟ خدیجه کجاست؟ آقای امپراتور اومده شکایت کرد که زندانی کرد. خدیجه این تو هم میراش بیاد. آره باش. راحت. بلند خوش بیا. راحت. غلط چی نمیره؟ تا برنام بیایی. آره باشه نمیره. تو چی نمیره؟ چی نمیره؟ اینا زندان چه تا برنام بیاد. چی نمیره؟ برنام فراریه. آن چی نمیره؟ چی نمیره؟ چی نمیره؟ چی نمیره؟ چی نمیره؟ آن چی نمیره؟ امپراتور تو اجازه غلط چه؟ آزار ازت میگفتن میبرن. تو سیستم علی پلیس آوردی بخونه. یه بار نباید پلیس نمیجوری. میره عقب. سیستم عقب. جمع تو هزار میکنم میبرن چنانه. سیستم اصلا تو وقت تو حکم میمونه مو. چی تو خبر چه؟ آقای امپراتور اومده جا شکایت امپراتور تو غلط چه؟ چی نمیره؟ چی نمیره؟ چی نمیره؟ خدیجه زندان تا برنام. چی نمیره؟ تازه برنام بیا بلند کن. آن چی نمیره؟ رفتن چی نمیره؟ چی وقتی تو پلیسی بجوری؟ آره باش. ها؟ راحت. من نمیره پلیسی بجوری نیمون. راحت. سیزی رفت پلیس خبر کردی. آنم یه بار دلم بلند که بلند سرشی کنم. راحت دیگه. چه ساعت آشقال. راحت دیگه. راحت. میخوام آزش کنی. آن باشیه. راحت. مرد ساعتی کنم. مرد تو بلای ساعتی یارم. علیش تو یه بار دلی فیلم چی رفتی؟ این چی کاری؟ این برای کارم بیشتر سر به اوه. آن باش چیه؟ یه میراش به کار الان فراری
الان جرم شما متوجه شید. آره باشید. الان جرم شما متوجه شید. خانم آزادی آره باشید. روغن دیگه. الان جرم من باید خاطر این جرم دنیا زندان. چه کاری؟ چه کاری؟ جرم آزادی خانم شما باید زندان. چه ربطی داره؟ چی میگم به خاطر اینه؟ خوش دونه. خلاص خشه بکارتونی. آن باشید. خود چطور بود جایی نمیدونم. یه کار غیر قانونی خانم داخل این اتاق زندان میکنی. جرم من الان میتونم برم کنانداری. یه حقشی. آن باش. بگی بورش. همین الان بگی. سیتی برو. سیچی میتونم. با میتونه بوده نزدیکی. ها؟ صورت میره. هر کاری کرده. این دلیل نمیشه خانم دو زندانی کنی. آن باش. آن باش. این دلیل نمیشه خانم زندانی کنه داخل زندان. دل میخوام. زنده میشی کنم. این اگه بحثو کا بینام بیام. میفهمی؟ بینام قراری. بره کاره. آن مستقیم دلیل نمیشه این مردم زنده میزنه. یادم نمیاد. اتفاقی براش بیفته میره بحثو زنده بینام بیام. نگو افراد تو جنت نخرد کنه. خب بابا هر طرف آن باشی. روغن دیگه. چه صافت. میره من چی من. کاری؟ چه؟ جرم مرتکب شدی میدونی یا نه؟ جرم خانم داخل این اتاق زندان شدی. خوشو یو میدونی من خیلی منزه خیلی من اذیت چه ایگو به نام این دلیل نمیشه خانم. آقا یه لحظه صبر گوشم بگی ایگو به نام اگه رفته فرار کنه بره یه مجازاتش یا پایمو یعنی چه ها الان من هیچ کله نه قیامو واسه دلیل میشه خانم زندان به نام فلوریدا واسه دلیل میشه خانم زندان کنی ها این جمله دیگه من اصلا تو خانه بشه من اصلا خب همونطوری چی به واسه به نام کنه مرد رای داشت باستون می در تماسه خودت قانونی شوهرش میتونه باش تماس بگیره هر خیلی کاری کم رب داره ها جرم دیگه بخواد واسه خودتون درست نکنی یعنی سیگار خانم داخل این زندان میشه یه میرد زون داره نه میرد جرم چی خانم داخل این اتاق زندان میکنی حقشه بذار ما قانون بحثی نیفهم قانون قشنگ بهش بحث برداشت بزنیم میکنی به نام تا به نام بیا به نام بیاد کجا به نام بیا چه بگه نام برنش شما وای خانم قانون همه چی رو خودش بررسی میکنه به شما این صورت وقتی میرم کار زن نمیذاره یاد بگیره چی تو خاصی پروریش بری بگی باید چی خبره کارش بری وقتی داره آن باش این مرحله قانونی خودش رو طی میکنه ما به نام نشیم آن باش دیگه آقا بگی باید سیستم چه برو بگی برو تو نباید برو تو بدن مردم خردی بگی بایدش این دلیل نمیشه خانم داخلی زندان اصلا باش شبه تا به نام حاضر طبق قانون عمل میکنی به ما خودت دست بره تا به نام حاضر بود چقدر به نام داره من چقدر به نام داره زی نشی به همه من همه تو من داشتم زی نشی سیزه خودت ساخت رو بگی شکلی طرفدار شکلی نداره خودت چه به پاس وقتی به تو رفتی ناره تو وقتی ما به ناموس تو چه غیرتی کنی حق من چه دلیلی خواهد باید دفاع کنی خب حق من دوران همش نقشه خیده دوران همش آن باش به تمام سیت بود توضیح خب. یه همش نقشه خوشه بخواد به همین نقشه همه تیکار کنه یه خوش مریضی یه خوش مریضی آن باش پدرم شوهر به عطبی تعدیل بحثم به نام زن فیلم بجیرو به نام تعدیل چه بعد جدی انده خریده نکشم تعدیل به مردم چه یعنی چیو درست خانم چقدر اینا برام بعدش این خانم البته من نکشته به خاطر یه دونه که بین همش نقشه به خاطر که جوش پاشه نکنیم ایمان قرار آن باشیه جرم آزارزیتی خانم با بازداشت میشه گوشی کوله تا میشونش برام امروز با جرم آزارزیتی خانم با در بازداشت گوشی نترشد آن شما آن باش آقا خام فیلم نشونه برام چی همین که شما رو بحث انداختین تو خودش مرده چی درست حسابی بخوام به نام قرار نکرده به نام بیام دیدی آخر سکن ساه نکن بعد چسی سکن دیدی آخر آن شما به جرم آزارزیتی خانم انا واقع زیبا بهتون گفتم انا واقع زیبا سیسی به نام خدیده خود خدیده به نام آقا به نام ابو زدام نه خاصی به نام ابو زدام نه خانم ولش کن نام واقع زیبا
الان بابریزه آقا بریزه بابریزه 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 آن باش آن باش آن آن باش آن باش آن باش آن باش آن باش بله بفهم الان شما خواهش میکنم اگر شما خبری از بنا داری بهش اطلاع بدید خودش رو ناراحت کنه. بنفش ما راحت میدونید دستگیرش کنیم ولی بنفش میدونید مشکل شهر کنیم. بنفش اگه بدونی به خدا بندی خدا اصلا کار بنام نیست. این همش نقشه خود پراسته. میگم بیا خودش تحویل بده ما تحقیق کنید دارید کارش رو حل میکنید. ما راحت میتونید دستگیرش کنید. بنفش خودش بیا خودش زندان وقتی این کار نمیشه شما باش تماس میدونید در ارتباطی باش تماس بگیرید یا خودش داخل تناطی معرفی کنید. هر چیزی زودتر بیا بنفشه. هر چیزی زودتر بیا بنفشه. بهتون گفته باشم. ولی کمک میکنید. واقعا جیری. من دارم همین رو میگم. بیا مشکلش حل میشه. افاق یا چی درقش میشه. تا این چی فرار کنه ما دستگیرش کنیم بذارش میشه. باشه ولی به خدا بدونید چه حق بنام نیست. خدا. تشکیل فراست نه. ما میبینیم کلانتری مزای پرونده براش تشکیل میدیم میفرستیم دادگاه ببینیم تشکیل مشخص میشه. تشکیلش مشخص میشه. تا بنام من دستگیر کنیم دیگه آقا به خدا میگم اصلا حق بنام نیست. اصلا بنام میگانه نچه. دیگه نمیدونم دیگه الان دیگه پرونده براش تشکیل داده نه از پرونده ظلم نه دارم بهتون میگم باش تماس بگیرید بیا کلانتری خودش معرفی کنه. الان بنام بیایه وقتی اصلا هیچ کاری انجام نمیده چطوری تلخش این بلا تشریف بیار بیرون چطوری مشخص میشه ما تغییر میکنیم در موردش این میشه همه مشکلات حل میشه. خدا حافظ. خیلی ممنون. من ماشین دارم سلامت خدا. خدا. من گوشی بردا گوشی انتظام میده
بیا اینا اون کار دارم باید حرف دارم بنام بنام فراسته پلیسا جفتن بردن بیو هیچ که نیتنه آقای اپراتور دیروز چه به سراده آقای اپراتور من چه بی تهدیدم چه بی به مرج ده آقای اپراتور را شفاعتشی چه با پلیس امرو اومدی رو جفتن بردنش ده الان هیچ زان نیسته گفتن و ما چه باید طبیعی خود معرفی کنیم و نفته الان بیا مونمون تا یه تصمیمی بگیریم بیا بنام بات کار دارم بیا حتما بیا مطمئنم هیچ که نیسته باشه باشه خداحافظ یه کاری کنیم که باید چطوری بیگناهی به نام ثابت کنیم خدایا باید که من چی بود چطوری همچین چیزی نیست فرازت آخه زندگی من قراره فرازت سنگ داره خود خوبی با؟ خوبم این مهم نیست دارم فصلی تو من حالت چطورت خوب بهتری؟ اینجا مطمئنی خبری نیست؟ خبری نیست بهم بیو خبری نیست بهم بیو باید بفر چیه راهی بزنیم چه ثابت کنیم تو بیگناه چه راهی هستی؟ وقتی اصلا تو پایینت چه راهی داره؟ آقای پلیس هم گو اگه بیا خوش معرفی کنه مطمئن بوم خون کمه چی کنم هزه کمه چی کنه؟ وقتی او سختیت اصلا انگوش به پاشونه خودش توی خواهد تو کمه کنه هاست تو کمه کنه تو خواهد کنه؟ برام تو فقط اصلا انگوشت تو پاشونه خب خدیده وقت دهمگینه ده اصلا مثلا انگوشتی هر طوری بود اصلا انگوشت ایتالین جد دیگه مهم نیست الان مهم اینه که اصلا انگوشت پای زیره یه دمه بکش سالونده یرفر ناره این چقدر ساده نیسته تو خیلی تو ثابت میخوایی زد تو خیلی ثابت بکنی منم تا چه خیلی فراری بود نه من چه کنم نه دیگه چه بیش دیگه سویده تو فرانسه شده باید چیه تو ارسی تو جور بگردم تو شکایت چه بعد من بیرو من دیگه الان پراسر نه تکلیفش چی بود چطوری خواسته کنه گو یه پرونده شه بندی کارجوال قانونیش پیش برم
یه خوشی مجازات چی خیلی زایی اصلا گفت هیچ ربطی به هم نداره چی دستجویی بیانه یه کار قانونی چی تنه دستجویی کنه نه کار هنه دونو از این لحاظ دوش باید بیجا بخواه زندان تا که نه تا که اختار رو روز نسو در پامیش نیاز رو بعدش چی الان بس هستیم مونو آمد چی کنم مرد برم زندان خیلی زمین برم خونست خیلی ذهن بکت معرفی کن هر طور با یه کاری کنیم دقیقا یه خواسته خود پاسشون برم زندان دفعه همه برای خود سامان با وقت سامان زندان مورد تو داخل با سامان رو برو چرا از پیشی ها بنام اوتوری هیچ راهی جلو نیستی هیچ راهی فقط فراری حسابه هر یه چی نامیم حدث تو زندگی کنیم ولی اینطوری حداقل امید داریم و یه چه ثابت کنیم توی گناه کار نیستی خیلی هیچ امیدی نیست میخوای که خونه گول بزنی دلیل خیلی چیه گول بزنی فقط یه هیچ اصلا امیدی انگشتی نیست تو هم خود- مده اصلا انگشتی هیچ داخل امیدی نیست. خواهم میتنه چرا ربطی داره چه ثابت کنیم تو ثابت کنیم با هیچ فراست دشمن نیست چه فراست با همون بده خدیجه همه چی فراستشه ثابت کنیم اصلا بنام چطوری چه ثابت کنیم چطور ثابت کنیم چطور ثابت کنیم مالکیه بنام خود ثابتش کنم سکونتی کنم بلا مثل فراستی دارم خب اون مدرش داریم الان ما الان روز میترسم روزی خیلی که ما میترسم حسیم بچید الان بیاریم میترسم حسیم شکاست فراسته کنیم چطوری خیلی الان بکی حرف بله من واسه میرسیم خطری بنام ندارم بیا تا یه راحتی پیدا کنیم حاضر خود دونی حالا صبح یه سندی یا و سلام اون وقت چیه فقط میگونم چیه دیجی رو هر بلایی که یا و سلام بسه میگیایه هر طوری چی بود بسه الان چی میگه که میتونم واسه میرم مطمئنم در ارتباط این در نظر دارم بتونم برم بنام برم بازی سب کن بنام یه لحظه سب کن خیلی زن بازم یه لحظه سب باز یه دقیقه خیلی ترسم خیلی ترسم خدیجه انا برم یه بدرچی زندگی تا ابد اینطوریه نه برم تا ابد زندان خیلی بدن با پسته تو چی خیلی فراری نو خدیجه نو بعد ما تو بنام مشکل یا یه حل راه بکنیم حدی بدونیم یه طوری بنام باش بچه خدیجه من واسه میرو بذار خمونه دائم برم زندان خب وجد کنن این بدی بود شاید بدی بود این دقیقا خود خواسته پاسشم برم زندان چه کنم الان فراست همینطوره بازم بنام یه لحظه گوشم ببینم فراست حتی تنوی کاری که سندین یا و سلام ایره من اذیت کنه تو خود گوره فراری زندگی مکلد با کل نابودی بود اینطوری هم بیشتر مرکوبی بنام اینطور بیشتر مدرکی دیده از پلیس بگیم آقا این آقا وقتی فراری یعنی کار خشه ولی بیای بگی نه مطابقه بنام بتام برم سالت جان باشه باشه شام باشه شام هر جوابی ثابت کنم چی کار بینام نیسته راست دونم ثبت کنم همش نقشی خط